مرحوم آقای نجفی مرشی فرمودن آقای کافی شما یادت نیست ولی من یادمه یه وقتی در همین حوزه علمیه قم و حوزه های ما خیلی از طلبه ها هم نمیدونستن یکی از دعاهای مهدی دعاهای مفاتیح دعای ندبه است. کسی که دعای ندبه رو از مظلومیت در آورد، از تو مفاتیح در آورد، از تکخونی درش آورد، گروه ها رو دور هم جمع کرد، دست جمعی دعای ندبه بخونن مرحوم کافی. میشه گفت در زمان ایشون در حقیقت به نوعی امام زمان رو در جامعه معروف کردن. جلسه دعای ندبه مهدی آقای کافی شاید منحصر به فرد بود در اون زمان. مردم از مشهد میرفتن برای دعای ندبه کافی، از شهرهای دیگه با نبودن وسیله مثل حالا نبود که ماشین شخصی زیاد باشه، با اتوبوس و هر چی میادن در مهدیه میخوابیدن که صبح از کافی استفاده کنن. مرحوم آقای کافی در شرایطی بودند که صدا و سیما مثل امروز نبود. همچنین امکان پخش مطالب از طریق فضاهای مجازی هم وجود نداشت، مثل امروز که یک کلیپی یه وقت 10,000 نفر دست به دست میشه. واقعا با اخلاص که اشعاری میخون و گاهی هم گریه میکنه. عشق خاصی به امام زمان داشتن. از صدای خوبی هم برخوردار بودن که خود این هم نقش مهمی داشت. تشخیص داد با یه صدای زیبا و سوزناک میتواند با اون طرح آیاتی مثل انما یرید الله یا یبن الحسن یا چند بیت شعر فارسی در واقع این مخاطب رو به خودش جذب کنه. آقا جان من که دارم برات میمیرم، به زن فاطمه